عموما وضع راه چی گفتند؟ وضعیت راه خدا به شکر ناقص تنج. شما آخرین دفعه کی آمدید یا رفتید؟ ما دینا روز آمدید. به مالون ماشین میگذارد؟ ماشین کلان. امروز از روزهای پیشین دیده ایستگاه تاکسی های خوجند دوشنبه سر آدم است. با شنیدن خبری باز شدن راه ده ها کار افتاده در اینجا جمع شدند، اما به مسئله به قول آنها برابر آفت طبیعی نگران کننده دوچار آمدند. میگویند بسته شدن راه در پی ترمه‌فرایی در این مسیر به ارزش راهگیرا تأثیر رسانده است. با ماشین به دوشنبه از خوجند چند سامانی؟ نرخ ماشین رو پرسان شده گفتن 180 سامانی بلند شده است. خیلی بلند شده است. راه خوجند دوشنبه تقریباً 400 کیلومتر بوده تا 5 ساعت طی می شود. آن از موضع بلندکوه شهرستان و انزاب می گذرد که آوان زمستان در آنجا برف زیاد باریده ترمه می فراید. این یگانه راه زمینی است که ولایت سوغد را با پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه می پیوندد. اساساً تاکسی های شخصی در این مسیر مسافرکشی می کنند. راهگیرای خوجند دوشنبه تا حوادث فصل سرما به حساب میانه تا 70 سامانی را تشکیل میداد که حالا 1 برابر گران شده است. بالا رفتن قیمت راهگیرا را راننده ها به افزودن خرج های سفر ربط می دهند و بر اینند که هنوز این نرخ هم ارزان است. در میان ساکنان نیز هستند نفرانی که با آنها همراهند. کسانی نیز هستند که جز راضی شدن به طلبات آنها چاره‌ای دیگر ندارند. خوب به درس دیر نکردید؟ دیر کردم. چند روز؟ 3 روز. خوب چرا تعجیلا رفتن نشد با هواپیما سمالیات؟ از سبب وضع اولوی، از سببی که نرخی چی بلیتی سمالیات باشته شد. 300 سوم بود، 516 سوم برابر شد. همه کس هم استودنت چی ندارد خوبی بلیت خریده پرواز کرده به شهرشان رفتن. عزت از شمول دانشجویان است که به سبب راهبندی از درس خفا مانده است و می ترسد در دانشگاه به سبب غایب بودنش جریمه می شود. مثل او ده ها دانشجوی سوغدی که برای تعطیل آمدند در خوجند در ماندند. میگویند در این روزها حتی دریافت چیپته هواپیما نیز برایشان مشکل بود. راهبندی نقشه خلالدار کرد. با سمالیات نخواستید روید؟ سمالیات بلیت نبوده، زنگ نبود. تا 15 هم گفتن نیست بلیت. بلیت ها قیمت شده 520. در یک روز از 2 تا 3 دفعه هواپیماهای شرکت سامان ایر و تاجیک ایر از خوجند به سمت دوشنبه پرواز می کنند. نزدیکترین 10 فوریه ساعتی 12:00 میپرند، بعد 20:00. خوب 12:00 و 516 سامان و 20 درهم. بگاه چی؟ شام بگاه به جاش نیست حاضر نیست. این کس که نخواست چهرهش را نمایش دهیم هنوز راه زمینی را برای سفر به دوشنبه خطرزا می داند. ما خاطر هم دو گوله که مایده و برای هم میرم سمالیات. چمرا سمالیات خوب نیست؟ بله. مسئولان شرکت های هواپیمایی میگویند نرخ بلیت خطسیر خوجند دوشنبه روزهای ترمه‌فرایی بلند نشده است. به گفته آنها بلیت های 296 سامانی نوی اکونوم کلاس زود سودا شده و حالا تنها چیپته های نوی بیزنس کلاس باقی میمانند که گرانند. این دانشجوی دانشگاه طبی به دوشنبه سفر دارد. او میگوید که 5 روز پیش چیپته هواپیما را خریده است. برای تعطیل آمده بود. برای تعطیل آمدیم از سببی که راه‌ها بند با هواپیما سفر می‌کنیم. بله. خوب نرخ بلیت چند سامانی گرفتید؟ نرخ بلیت 520 سامانی قیمت. این دانشجوی از شمال تاجیکستان می‌خواهد دولت در فصل سرما بخش از قیمت چیپته هواپیما را جبران کند تا مردم امکان پیدا نمایند از طریق مسیر هوایی به پایتخت رسیده از فلاکت‌های راه‌های زمینی نجات یابند.